شخصیت‌های محترم، حضار گرامی، به شما در خانه مقاومت ایران خوش آمد میگم و از جانب هموطنانم به همه شما درود میفرستم و از اینجا سلام میکنم به مجاهدان آزادی در اشرف 3 که بسیار خوشحال خوشحالم و خوشحالیم همه ما که امروز در این گرد همایی با شما هستیم و اینجا شما با ما هستیم. همه سالن اینجا برای شما سلام و درود دارم. دوستان گرامی، منطقه خاورمیانه در وضعیت بحرانی است و کشور ما امروز در شرایط ویژه‌ای به سر میبرد. در ماه‌های اخیر تغییرات پی در پی و بزرگی در داخل و خارج ایران رخ داده که رژیم رو در موقعیت بی‌ثبات و بی‌آینده‌ای قرار داده. 2 سال پیش در قیام‌های دامنه‌داری که در بیش از 280 شهر ایران برپا شد، مردم ایران خواست خودشون رو برای به زیر کشیدن این رژیم نشون دادند و این واقعیت اثبات شد که استبداد دینی به فاز پایانی خودش رسیده. رژیم آخوندی برای جلوگیری از قیام‌های بعدی به جنگ در خاورمیانه رو آورد. اما بعد از گذشت 14 ماه همچنان که مسعود گفته بود، رژیم به بازنده استراتژیک این جنگ تبدیل شد. به خصوص که امروز جبهه رژیم در سوریه هم فرو ریخته. وقایع روزهای اخیر سوریه آتش فشان خشم مردم مظلومیه که همین رژیم با حمایت از دیکتاتور سوریه مستقیما در کشتار دست کم 500,000 نفر از اونها و همچنین آواره کردن میلیون‌ها نفر دیگه نقش داشته. اون هم با حمایت مالی هنگفتی که مبلغ اون فقط در سالهای دهه 90 به حداقل 50 میلیارد دلار رسید، یعنی در عرض 1 دهه. به صحنه امروز سوریه نگاه کنید که چگونه نظامیان تا دندان مسلح اسد که از بیشترین حمایت رژیم ایران برخوردارند، مثل برف در آفتاب تابستان ذوب می‌شوند. پاسداران و قوای اطلاعاتی و امنیتی خامنه‌ای هم سرنوشتی بهتر از اونها در برابر قیام و مقاومت سازمان یافته مردم ایران نخواهند داشت. سال هاست که جنبش اعتراضی در ایران برای پایان دادن به موجودیت این رژیم سمت گرفته، زیرا دریایی از خون با اعدام بیش از 100,000 زندانی سیاسی میان مردم و این رژیم جاریه. همچنین سانسور و اختناق، تبعیض و سرکوب زنان، تبعیض دینی، ظلم به ملیت‌های محروم، تورم، بیکاری و رکود اقتصادی از جمله عواملیه که این نارضایتی‌ها رو تشدید کرده. از طرف دیگه رژیم آخوندی روزانه مخارج و جنگ افزار و تدارکات جنگی برای گروه‌های نیابتی خودش در منطقه رو تأمین میکنه. رژیم به یک بودجه بندی میلیتاریستی رو آورده. به عنوان مثال در لایحه بودجه سال آینده، یعنی سال 1404، سهمیه نیروهای مسلح
از فروش نفت بیشتر از سهمیه تمام وزارتخونه‌های دولتیه و بودجه مورد نیاز زیرساخت‌های آموزش، بهداشت، صنعت، ارتباطات، انرژی و حمل و نقل به حد اقل خودش رسیده. اخیراً سراسر کشور با کمبود شدید برق مواجه شده، زیرا میزان سرمایه‌گذاری در صنعت برق در سال 1387 حدود 6.5 میلیارد دلار بود، حالا به حدود 500 میلیون دلار تنزل پیدا کرده، یعنی 1/13 بودجه قبلی. رژیم همچنین به چند برابر کردن قیمت کالاها رو آورده. از ابتدای سال 1390 قیمت مواد خوراکی 40 برابر شده. 40 برابر. 2 هفته پیش رئیس جمهور رژیم اعتراف کرد که بحران‌های حکومت به لبه پرتگاه رسیده. در ماه‌های اخیر پرستاران، معلمان، بازنشسته‌ها و کارگران از جمله کارگران نفت و گاز و پتروشیمی بارها به اعتراض و اعتصاب دست زدند. اما مهمترین تهدید موجودیت رژیم مقاومت سازمان یافته مردم ایران و گسترش کانون‌های شورشیه که در عملیات روزانه اونها در سراسر کشور دیده میشه. در شرایط فعلی وضعیت رژیم رو میشه در چند محور جمع‌بندی کرد. اول، رژیم حاکم با نارضایتی انفجاری جامعه مواجهه و قادر به جلوگیری از قیام‌های در تقدیر نیست. دوم، رژیم نتونسته مقاومت سازمان یافته رو خاموش کنه و کانون‌های شورشی امروز به عنوان یک پدیده مؤثر در این جامعه تثبیت شده اند. سوم، موازنه قوا در سطح منطقه به طور کیفی تنزل کرده و نیروهای نیابتی اون کمرشکن شدند. و چهارم، از استراتژی جنگ و سرکوب نمیتواند عقب نشینی کند و توان کمترین رفرمی ندارد و قادر به خروج از ورشکستگی اقتصادی نیست. اگرچه رژیم آخوندی برای حفظ قدرت پوسیده خودش به جنگ در خاورمیانه رو آورده، اما قطعاً از قیام و سرنگونی گریزی ندارد و مبارزه ملت ایران برای آزادی به پیروزی خواهد رسید. دوستان عزیز، اجازه بدید به بچه دیگه اشاره کنم و اون چشم دوختن آخوندهای به بنبست رسیده به مماشات دولت‌های غربه. اونها تلاش میکنن با فریفتن غرب و کمک گرفتن از اون خودشون رو سر پا نگه دارن. در 3 دهه گذشته هرگاه رژیم و دولت‌های غرب قصد مذاکره با همدیگر رو داشتند، ما گفتیم بفرمایید، معطل نکنید، مذاکره کنید، اما فریب آخوندها را نخورید. خامنه‌ای و رژیمش مذاکره میکنن تا مجوزی برای اعدام‌های بیشتر داشته باشند. اونها مذاکره میکنن تا جنگ و آشوب در منطقه رو دامن بزنند، اما از 3 عنصر اساسی استراتژی خودشون دست نمیکشن، یعنی از سرکوب، از جنگ و از تولید بمب اتمی. برخی‌ها در غرب به معاملات تجاری با رژیم بسیار دلبستگی دارند.
اما منافع این تجارت با ضربات همین رژیم به صلح و امنیت جهان اصلاً قابل مقایسه نیست. برخی ها فکر میکنن که سرنگونی رژیم باعث بی‌ثباتی میشه. وقایع 14 ماه گذشته باز هم نشون داد که عامل اصلی بی‌ثباتی و ویرانگری در منطقه همین رژیم دیکتاتوری مذهبی حاکم بر تهران. برخی ها تحت تأثیر تبلیغات رژیم و لابی های اون این دروغ بزرگ رو ترویج میکنن که آلترناتیو این رژیم هرج و مرج و تروریسمه، در صورتی که برای این رژیم تبهکار و جنگ افروز یک راه حل ایرانی وجود داره. این راه حل سرنگونی رژیم به دست مردم ایران و مقاومت سازمان یافته آنهاست. مهمترین عناصر برای رسیدن به این هدف عبارتند از مردم به شدت ناراضی و خشمگین با کانون‌های شورشی، یعنی اجزای ارتش آزادی که با تدارک قیام سازمان یافته نیروی اصلی تغییر در ایرانند و اون رو محقق می‌کنند. جایگزین دموکراتیک شورای ملی مقاومت که با شناخته شدگی و اعتبار بین المللی و برخورداری از برنامه مشخص این مبارزه رو به پیش میبره. همچنین سازمان مجاهدین خلق ایران با هزاران کادر آزموده و اشرف سه، یکی از مراکز این سازمان که الهام بخش مبارزه زنان و جوانان ایران برای آزادی است. این مقاومت از استقلال مالی برخورداره و با اتکا به پشتوانه خودش در داخل ایران نخستین افشاگر برنامه اتمی رژیم و سیاست مداخله جویانه اون در منطقه بوده. بر اساس برنامه شورای ملی مقاومت بعد از سرنگونی رژیم یک دولت موقت به مدت حداکثر 6 ماه تشکیل میشه که وظیفه اصلی اون برگزاری انتخابات مجلس مؤسسانه. بعد از اون حاکمیت به نمایندگان مردم در این مجلس منتقل میشه تا دولت جدید رو به مدت 2 سال برای تدوین و تصویب و رفراندوم قانون اساسی جمهوری جدید برگزینند. با وجود یک آلترناتیو شایسته دیگه جایی برای هرج و مرج نیست. میلیون ها ایرانی دور از وطن، میلیون ها ایرانی دور از وطن با تخصص ها و سرمایه هاشون به ایران باز خواهند گشت. طیف وسیعی از متخصصان ایرانی بخش مهمی از کادرهای مورد نیاز برای ساختن ایران فردا هستند. مقاومت ایران بر آزادی‌ها و حقوق زنان، خودمختاری ملیت‌ها، تساوی شیعه و سنی و سایر ادیان و جدایی دین از دولت تاکید داره و خواهان لغو حکم اعدام و یک ایران غیر اتمیه که پیوسته مدافع صلح در منطقه است. همچنان که بارها گفتم، ما از هیچ دولت و قدرتی نخواستیم که برای تغییر در ایران اقدام کنند، اما از همه جهان می‌خواهیم اولا مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم را به رسمیت بشناسند.
ثانیاً همچنان که در بیانیه 510 قانونگذار آلمان در تیر ماه گذشته تاکید شده، رژیم ایران همه راه‌های فعالیت سیاسی برای تغییر رو بسته. لذا جهان آزاد باید حق مردم ایران برای قیام و حق کانون‌های شورشی را برای مقابله با سپاه پاسداران به رسمیت بشناسد. حضار محترم، به مناسبت 10 دسامبر روز جهانی حقوق بشر به زنان و مردانی ادای احترام می‌کنیم که آرمان حقوق بشر رو با شعله فروزان جانها و خونهایشان زنده نگه داشتند. آزادی، حقوق بشر، حق برابری زنان و نفی اجبار دینی موضوع کشاکش مردم ایران با رژیم حاکم در 46 سال گذشته بوده که با شجاعت و استواری برای اون جنگیدند. بیش از 100,000 تن از بهترین فرزندان مردم ایران در مبارزه با این رژیم جان باختند، از جمله 30,000 زندانی سیاسی که با یک حکم چند سطری خمینی، یعنی بنیانگذار این رژیم، در سال 67 قتل عام شدند. پرونده جنایت‌های بیشمار آخوندهای حاکم با وقایع هولناکی شناخته میشه، مانند اعدام دختران 13-14 ساله، مادران سالخورده، زنان باردار، قتل و ترور کشیشان مسیحی و ابداع 10,000 نوع شکنجه. 10,000 زن به پا خواسته به خاطر مقاومت در برابر این دیکتاتوری زن ستیز شکنجه یا اعدام شدند. این سابقه دو واقعیت رو برجسته میکنه. از یک طرف ماهیت ضد بشری رژیم حاکم و از طرف دیگه ابعاد مقاومت مردم ایران و به خصوص زنان رو نشون میده. تاریخ حقوق بشر ایران امسال هم بسیار بسیار خونبار بود. با حلق‌آویز 9 زندانی سیاسی از جمله قهرمانان قیام سال 1401، صدور پی در پی احکام اعدام برای 10 تن از اعضا و هواداران مجاهدین و همچنین صدور احکام اعدام برای فرزندان به پا خواسته بلوچ، کرد و عرب. هفته پیش 6 زندانی سیاسی که من اینجا عکس‌های اونها رو آوردم، هفته پیش این 6 زندانی سیاسی به اتهام عضویت در سازمان مجاهدین خلق ایران به اعدام محکوم شدند که الان در سراسر ایران و خارج از ایران کارزارهای پی در پی برای ممانعت از اعدام اونها هر روز در جریان. بله، استبداد دینی برای بستن هر روزنی در برابر فوران قیام روزانه در حال اختناق آفرینیه، اونم با دستگیری‌های انبوه و گسترده و اعدام‌هایی که در 11 ماه گذشته از 870 نفر بیشتر شده. در همین روزها آخوندها یک قانون زن ستیزانه تصویب کردند که در اون 10 وزارتخونه و نهاد حکومتی برای تحمیل حجاب اجباری به زنان بسیج میشند. این قانون مجرمانه ضد انسانی و ضد اسلامی اعلام جنگ با جامعه و تلاش برای کنترل و اختناق هرچه بیشتره، اما با مقاومت مردم ایران بر سرشان خراب خواهد شد و سرشان به سنگ خواهد خورد. و
همچنان که بارها تکرار کردم، همچنان که مقاومت ایران، کانون‌های شورشی و مردم ایران بارها گفته‌اند، نه به حجاب اجباری، نه به دین اجباری و نه به حکومت اجباری. به تاریخ سده گذشته نگاه کنیم، به تاریخ معاصر بنگریم. راستی کدام دیکتاتوری در برابر مردم تشنه آزادی تونسته دوام بیاره؟ خامنه‌ای هم با سپاه پاسداران جرار و قضایه جلادانش در برابر قیام و ارتش بزرگ آزادی مردم ایران دوام نخواهد آورد و جهان به زودی شاهد سقوط دیکتاتوری مذهبی در ایران خواهد بود.